افتاده به دامی دیدم آری این چشمان زیبا پسند من هر دم زگیسویی سازد کمند من رنگ سپید آن زیبا گل لطف و صفایی دیگر دارد از همه رنگین تر چشم من زیب و طلایی بهتر دارد هر گوش نشانه لا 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 از جوستم ببینیم برو ببین میکنم اون را گل گل سنبال میکنم توشه
ها؟
salona şişeyle İran. Cesaret Sarı ben. Hayır.